سلام دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. این هفته براتون یک لباس کودک آماده کردم که مناسب فصل بهار هستش و میتونید ببافید و ازش استفاده بکنید. دوستان بسیار زیبا هستش این لباس. ببینید از 2 تا بافت تشکیل شده، یک بافت رکن هست و یک دونم این مدل هستش که توی ویدیو همه رو براتون توضیح دادم. برای بافت این لباس که مناسب سن 1 تا 1.5 هستش و اگر شما یه سری تغییرات بدید، این قسمت ها رو بیشتر ببافید و قد دامن رو بیشتر بکنید، میتونید برای سنهای بالاتر 2 سال 2 سال و نیم هم ببافید. باید اندازه گیری بکنید. دوستان برای بافت این لباس من از کلاف آلیز کتون گلد استفاده کردم. دوستان یکیش کامل استفاده شد و این دومین کلاف هستش که یکمش رو استفاده کردم، یعنی بعد 2 تا کلاف خرید ولی خب زیاد میادش. این لباس به این صورت هستش که باید 2 تا تیکه ببافید. این قسمت پشت هستش، یعنی قسمت پشت و جلو دقیقاً مثل هم هست دوستان. و بعد این بندینک ها هستش که میتونید گره بزنید و در پایان ویدیو هم اندازه ها رو براتون گفتم. دوستان اگر آماده هستید با هم بافت این لباس رو شروع میکنیم. برای بافت این پیراهن دخترانه که مناسب سن 1 تا 1.5 سال هستش، ببینید از 2 نوع بافت استفاده کردم. قسمت بالا از بافت رکن هستش و قسمت پایین هم این مدل هستش که به صورت موج، اینو که تو بافت براتون توضیح میدم. قسمت پایین هم به این صورت در میاد وقتی که کور میکنیم و بندینک ها هستش که باید براتون توضیح بدم. دوستان این لباس از این قسمت بافته میشه. ببینید اول این قسمت سر میندازیم، قسمت بالا رو میبافیم، بعد بندینک ها رو میبافیم و بعد این قسمت باید دونه بگیریم و دامن لباس رو ببافیم. خب برای این قسمت دوستان 60 دونه من سر انداختم. این 60 دونه رو باید، ببینید من الان 12 تا بافت رکن دارم، باید 12 تا بافت رکن بهم بده ببافم. خب بافت رکن هم همه دونه ها رو من از زیر می بافم. برای کسایی که مبتدی هستن 60 دونه خب سر میندازیم دوستان و بعد به صورت بافت رکن باید این رو ببافیم، یعنی همه دونه ها رو از زیر می بافم به این صورت. رج بعدم از زیر، کلا از زیر بافته میشه و باید 12 تا، ببینید 1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12 تا بافت رکن بهمون بده و بعد این قسمت حلقه رو براتون توضیح میدم. دوستان الان ببینید من 12 تا بافت رکنم رو بافتم. رج نمیگم ها، ببینید اینا رو باید بشمارید. هر یه دونه بافت رکن 2 رج تشکیل شده. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا الان اینجا بافت رکن داریم. ببینید وقتی که 12 تا بافت رکن داشتید، این 2 تا دونه آخر رو نخ رو بیارید سمت خودتون، 2 تا دونه آخر رو نبافته وارد میل بکنید، چون که الان این قسمت هستیم و میخوایم کم کردن ها رو انجام بدیم. باید این کار رو انجام بدید که اینجا این حاشیه رو داشته باشید. دوستان الان من این رو سانتم میگیرم که چقدر بافتم. 6 سانتی متر بافتم. خب پس 2 تا دونه آخر رو نبافته وارد میل کردیم و الان به این صورت کم کردنمون رو انجام میدیم. ببینید دونه اول رو میبافیم به این صورت، دونه اول رو میبافیم، دونه دوم و سوم رو با هم دیگه از زیر کور میکنیم. ببینید الان به این شکل در میاد و بعد بافتمون کلا رکن هست دیگه، باید از زیر ببافیم. این رکن ها رو از زیر میبافیم به این صورت تا برسیم به این 2 تا دونه آخر. خب الان رسیدیم به این 2 تا دونه آخر، نخ رو میاریم سمت خودمون، دوباره 2 تا دونه رو نبافته وارد میل میکنیم و رج بعد دوباره کم میکنیم. دونه اول رو میبافیم، ببینید دونه اول رو میبافیم، دونه دوم و سوم رو با هم دیگه کور میکنیم از زیر به این صورت.
ببینید به این شکل در میاد اینجا. و بعد دوباره بافتمون رو ادامه میدیم، رکنمون رو دوباره میرسیم به 2 تا دونه آخر. به همین صورت 2 تا دونه آخر رو دوباره نمیبافیم. الان من این رکن رو دوباره میبافم. دوباره رسیدیم به این 2 تا دونه آخر. همون کار رو باید تکرار بکنیم. نخ رو میندازیم سمت خودمون و 2 تا دونه رو نبافته وارد میل میکنیم و رج بعد دونه اول رو میبافیم به این صورت و دونه دوم و سوم رو با هم دیگه کور میکنیم. به این شکل در اومدش. ببینید دوستان، باید به این صورت در بیادش. البته اینجا بله دیگه اینطوری در میادش. شما باید این کار رو انجام بدید تا اینکه دونه هاتون که 60 تا بود به 50 تا برسه و بعد دوباره کور کردن داریم که اون رو باید یک رج در میون کور بکنیم که براتون توضیح میدم. خب همونطوری که براتون توضیح دادم الان 10 تا دونه کم شده. 5 تا از این ور کور کردیم. میتونید بشمارید، نگاه کنید 1 2 3 4 5 تا از این سمت و 5 تا هم از این سمت کور شده. الان 50 تا دونه روی میل داریم. خب الان ببینید رج آخر رو که بافتم دیگه این 2 تا دونه رو که نبافته روی میل هستش و الان توی رج‌های قبلی می اومدیم کور می‌کردیم دیگه. الان اینجا نمیخواد کور بکنید دوستان. دونه اول رو میبافیم، دونه دوم رو هم میبافیم. توی این قسمت الان کور کردن نداریم. این رج رو کلا من میبافم به صورت بافت رکن. خب دوباره رسیدیم به این 2 تا دونه آخر. این 2 تا دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنم. خب اون رج رو بافتیم، کور کردن نداشتیم. این رج رو هم میبافم دوستان. بعد رج بعد باید کور بکنیم. این رو از زیر میبافم، این رو هم از زیر میبافم. کلا بافت رکنم رو دوباره میبافم. رج بعد کور کردن داریم. توی این مرحله باید به این صورت دونه هامون رو کم بکنیم دوستان. یعنی تو هر رج نباید دونه کم بکنیم. این رج رو میبافم، رج بعد کم کردن رو توضیح میدم. خب الان توی این رج باید کور کردن رو انجام بدیم. دونه اول رو، این 2 تا دونه آخر رو که نبافته بودم، دونه اول رو اول میبافم و بعد دونه دوم و سوم رو با هم کور میکنم به این صورت. اینجا هم باید کلا 10 تا دونه کم بشه که دونه هامون برسه به 40 تا دونه، ولی به همین روشی که براتون توضیح دادم. یعنی تو هر رج نباید دونه کور بکنید دوستان. رکن ها رو میبافم. رسیدم به 2 تا دونه آخر نبافته وارد میل میکنم و یک دونه این سمت کور کردم. الان باید اینجا هم کور بکنم. الان یه دونه این سمت کور شده، یه دونه اون سمت. این دوتا رو با هم کور میکنم به این صورت و بعد این رج رو میبافم. رج بعد رو دیگه کور نمی کنم و بعد دوباره کور کردنمو شروع میکنم. دوستان این طوری باید ببافید تا دونه هاتون برسه به 40 تا. یعنی 5 تا این سمت دوباره کور بشه، 5 تا این سمت و به 40 تا که رسید دوباره براتون توضیح میدم. دوستان یک رج در میون که کور کردم دونه ها به 40 تا رسید و بعد از اون یه 2-3 رجی هم بافتم. الان ببینید 27 تا بافت رکن دارم من اینجا. الان سانتم براتون میزنم. 13 سانتی متر شده. بعد از این مرحله ببینید میرسیم به قسمت یقه. الان 10 تا دونه برای این قسمت میذاریم. این قسمت 10 تا دونه، 20 تا دونه برای این قسمت وسط، 10 تا دونه هم برای این قسمت. الان این 20 تا دونه وسط باید دیگه کور بشه برای یقه. الان من 10 تا دونه رو به صورت بافت رکن میبافم. دونه اول رو در میارم. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10. این 10 تا دونه رو اینطوری میذارم اینجا. این قسمت هستش و بعد شروع میکنم به کور کردن.
همین شکل ساده این رو کور میکنم. 2 تا یکی میکنم. بیست تا دونه وسط به این صورت کور میشه دوستان. من این 20 تا رو به این صورت کور میکنم. 20 تا دونه رو کور کردم به این صورت در اومد و الان ببینید 2 4 6 8 با این دونه میشه 10 تا. این 10 تا دونه میمونه و این 10 تا دونه رو به این صورتی که براتون توضیح میدم باید ببافید. دونه اول رو در میارم، اینا رکن هست، میبافم. دیگه از سمت حلقه آستین دیگه کور کردن نداریم دوستان. آخر رو از رو میبافم. دونه اول رو در میارم، بعد اینا رو از زیر به صورت بافت رکن میبافم تا برسم به قسمت یقه. به قسمت یقه که رسیدید این 2 تا دونه آخر رو نخ رو بیارید سمت خودتون به صورت نبافته به این صورت در بیارید و بعد برمیگردم دونه اول رو میبافم. بعد اینجا کم کردن داریم، این 2 تا دونه دوم و سوم رو به این صورت کور میکنیم و بعد دونه ها رو از زیر میبافم، یعنی بافت رکن. نه هم از زیر میبافم، دونه آخر رو از رو. دونه اول رو در میارم، بعد این رو از زیر میبافم، از زیر. دو تا دونه آخر سمت یقه رو نبافته وارد میل میکنم. به همین صورت باید ببافیم دوستان. دونه اول رو در میارم و بعد دونه دوم و سوم رو با هم کور میکنم، یعنی این از سمت یقه هستش و بعد بقیه دونه ها رو از زیر به صورت بافت رکن میبافم. باید این کار رو ادامه بدیم تا دونه هامون برسه به 4 تا دونه دوستان. 2 تا دونه نبافته وارد میل میشه و بعد دونه اول رو میبافید، دونه دوم و سوم کور میشه. این رو به همین صورت دوستان ادامه میدیم تا دونه هامون به 4 تا دونه برسه. الان کور کردن ها رو من ادامه دادم از سمت یقه و بافت من به این شکل الان در اومده. 4 تا دونه روی میل هستش دوستان. ببینید الان این قسمت اینجا هستش. الان باید بندینک رو ببافیم. از میلایی که برای جوراب هست استفاده میکنیم که بتونیم دو طرفش آزاد باشه بتونیم ببافیم. برای بافت این قسمت بندینک ببینید این نخ ما این سمت هستش، باید میل رو به این صورت بزنید عقب و دونه ها رو بیارید جلو. نخ ببینید این سمت هست و بعد از اینجا شروع کنید ببافید. وقتی که اینطوری میبافید این باعث میشه که این جمع بشه و بافتمون به اون شکل در بیاد به این صورت. این رو میکشم، این 4 تا دونه به این صورت بافته میشه. بعد دوباره نخ این سمت هستش، این رو به این صورت میارید جلو و بعد دوباره میبافید.
یه دونه ها کم هستش، من نخ رو دور انگشتم نمیپیچم. یه چند رجیم من میبافم براتون. ببینید همچنان این سمته دوستان. ببینید این قسمت رو به این صورت در میاد. این بافت رو ادامه میدید تا 22-23 سانت که بشه. بعد کور کردنش رو براتون توضیح میدم. الان این رو من به این اندازه‌ای که گفتم بافتم. این 4 تا دونه رو در میارید با استفاده از قلاب. ببینید اینا رو وارد قلاب میکنید و بعد این 4 تا رو با هم به این صورت در میارید. بعد یک دونه زنجیره میزنید و نختون رو در میارید به این صورت. و بعد الان این نخ رو باید با استفاده از سوزن داخل این نواری که درست کردیم بذارید. ببینید اینی که بافتیم الان تو خالی هستش. این سوزن رو نخ کردم و بعد از همین قسمت وسط به این صورت ببینید تا اونجا که میشه با سوزن نخ رو وارد کنید. ببینید بعد از یه قسمتی رو در بیارید به این صورت. این رو از اینجا صفر بکشید و بعد این اضافه رو بچینید. ببینید به این صورت در میاد. خب حالا این قسمت رو باید اینجا نخ اضافه بکنید. دقیقا مثل این قسمت ببافید. بندینکش رو هم ببافید و بعد این قسمت دیگه تموم میشه. میرسیم به دونه گرفتن این قسمت که براتون توضیح میدم. من الان این قسمت رو هم بافتم. بندینک رو هم همونطوری که براتون توضیح دادم بافتم. این قسمت به این صورت در اومده. ببینید اینی که آماده کردم قسمت یقه رو با قلاب این حاشیه رو براش درست کردم که این رو هم الان براتون توضیح میدم. ببینید از این قسمت یه نخ اضافه بکنید و بعد این اضافه نخ رو هم میتونید بعد وارد این بندینک بکنید. یکم نخ رو اضافه تر بذارید. بعد از این قسمت از همین ابتدایی که بندینک شروع شده ببینید از همینجا یک دونه به این صورت زنجیره بزنید. این اضافه نخ رو بعد با سوزن وارد این بندینک بکنید به این صورت و بعد نگاه کنید این کاری که من انجام میدم رو انجام بدید. یکم بعد این رو بکشید وارد این دونه بکنید نخ رو در بیارید و بعد این دوتا رو یکی بکنید. خیلی نباید سفت باشه وگرنه جمع وای میسته. ببینید دوتا رو با هم یکی بکنید.
تا انتها باید به این صورت با قلاب ببافید برای حاشیه. به این صورت. حالا هر حاشیه دیگه هم که خودتون بلدید میتونید استفاده بکنید. من برای حاشیه های لباس این روش رو استفاده میکنم دوستان. حالا خیلی هم تو هم نمیخواد بزنید. یه دونه رو رها کنید، توی قسمت بعدیش بزنید به این صورت. این رو همینطور ادامه بدید تا اینجا. بعد اینجا نخ رو قطع بکنید و ادامه نخ رو یه کوک بزنید و با سوزن وارد این بندینک بکنید دوستان. الان این دیگه به پایان رسید. قسمت بالای لباس هستش و تموم شد. حالا باید این قسمت دونه بگیریم دوستان. 60 دونه این قسمت بود دیگه. برای دامن باید تقریبا 2 برابر بشه که یه حالت دامن مانند بگیره و چیندار باشه. خب اگه ما این رو 2 برابر بکنیم دونه ها رو 120 دونه میشه. من این مدل رو که میخوام ببافم ببینید به این صورت هستش. باید مضربی از عدد 13 باشه گلهای ما. ببینید هر کدوم از اینها 13 تا دونه هستش. 13 تا 13 تا 13 تا و چون به این صورت هستش دیگه دالبر هست. همیشه این نوع مدل ها یه تیکه نصف این سمت هست، یک تیکه نصف این سمت هستش. مثل مدل شمگل پروانه. این مثل مدل شمگل پروانه نیستا. شما میتونید اون مدل رو هم ببافید ولی اینجا تکه هست، اینجا یه تکه، اینجا هم یه تکه هستش. بعد اینجا ببینید الان 1 2 3 4 5 6 7 8 این دوتا تکه هم با هم دیگه 9 تا. میخوایم 9 تا از این تکه ها داشته باشیم. 13 رو ضرب در 9 میکنم میشه 117. 2 تا دونه هم برای حاشیه در نظر میگیرم میشه 119. ما کلا باید 119 تا دونه داشته باشیم. اگر هر کدوم از اینها 2 تا دونه در بیاریم یعنی 2 برابرش میکنیم میشه 120 تا. فقط یه دونه رو همون دونه اول رو دیگه نیازی نیستش که ما 2 برابر بکنیم. اول از همه من این 60 دونه رو از توی این در میارم به این صورت. نخم رو اضافه میکنم. خب ببینید این قسمت میایم شروع میکنیم به دونه در آوردن. اول میایم همون 60 دونه ای که داشتیم رو در میاریم دوستان. از همین ابتدای کار شروع میکنیم به دونه گرفتن از همینجا. از این سمت بخوایم بگیریم راحت تر هستیم. از این سمت ببینید از همین دونه اول یک دونه در میاریم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا به همین صورت. ببینید از هر کدوم از این گندمی ها یه دونه که در بیاریم تا انتها به ما باید 60 تا دونه بده. به این صورت دونه ها رو من در میارم. الان من 60 دونه روی میل دارم به همون صورتی که بهتون گفتم گرفتم و بعد چون زیاد کردن داریم ولی الان اینجا رج پشت کار هست نمیخوام دونه زیاد بکنم. این رج رو از رو میبافیم دوستان. این رج رو از رو میبافم من و رج بعد
زیاد کردن رو براتون توضیح میدم که باید 129 تا طبق توضیحی که دادم برای مدل دونه داشته باشیم. اون رج رو بافتم. الان توی این رج باید تعداد دونه ها رو زیاد بکنیم. فقط دونه اول رو نیازی نیستش که زیاد بکنید، چون اگر زیاد بکنید دونه هامون یه دونه اضافه میشه. ما 119 تا دونه احتیاج داریم دوستان. خب دونه اول رو میبافم، دونه اضافه نمی کنم. برای اضافه کردن ببینید یک دونه رو ببافید به این صورت، یک دونه رو ببافید و بعد دوباره از همین قسمتش دونه رو هنوز در نیاوردید یک دونه دیگه ببافید. از یک دونه دو تا دونه در بیارید. کل دونه ها رو باید به این صورت زیاد بکنید دوستان. ببینید این رو ببافید، بعد یک دونه هم از این سمت ببافید. یک دونه هم از این سمت تا انتها این رو به این شکل دوستان ببافید. یعنی دونه زیاد بکنید و بعد من مدل رو براتون توضیح میدم. الان 119 تا دونه روی میل هست که من یک جا به اشتباه گفتم 129 تا هم اشتباه کردم دوستان. حواستون باشه طبق همون فرمولی که گفتم که دونه ها مضربی از عدد 13 هستش و ما اینجا به 119 تا دونه احتیاج داشتیم که بهتون توضیح دادم و دونه ها رو گرفتم. خب الان 119 تا دونه روی میل هستش و الان ما رسیدیم به قسمت رج پشت هستش. این رج رو دوستان قبل از اینکه مدل رو براتون توضیح بدم، این رج رو هم یک رج همه رو از رو میبافیم و رج بعد مدل رو شروع میکنیم. اینو همه رو از رو میبافیم به این صورت. خب من این رج رو میبافم. خب الان اولین رج مدل رو با هم شروع میکنیم دوستان. دونه اول که حاشیه است در میارم نبافته. بعد نخ رو باید به سمت خودتون بیارید و 3 مرتبه 2 تا یکی بکنید. این یک مرتبه، دو مرتبه و 3. در واقع این الان این قسمت هستش، این تکه‌ای که براتون توضیح دادم که نصف یه گل این سمت و نصف گل اون سمت هستش، اینجا 3 تایی هست. بعد نخ رو باید به سمت زیر ببرید و از یک دونه 3 تا در بیارید. ببینید یک دفعه این رو میبافم، بعد یک ژوته میزنم و یک مرتبه دیگه میبافم. یعنی این یک دونه الان تبدیل شد به 3 تا دونه. بعد دوباره نخ رو به سمت خودم میارم و این دفعه برای قسمت وسط اینا رو باید 6 مرتبه 2 تا یکی بکنیم دوستان. 1 2 3 4 5 و 6. پس قسمت های وسط 6 تایی هستش و بعد نخ رو به سمت زیر میبرم، دوباره 3 تا دونه در میارم به همون صورتی که توضیح دادم. نخ رو به سمت خودم میارم و 6 مرتبه دوباره 2 تا یکی میکنم. تا انتها باید این کار رو انجام بدید دوستان. 2 تا 3 تا 4 5 و 6. خب این 6 مرتبه دوباره نخ رو زیر میندازم و از یک دونه 3 تا دونه به این صورت در میارم. به این صورت این رج رو من تا انتها به این شکل میبافم.
الان رسیدم به قسمت انتهایی که باید نصفه هستش. یعنی ببینید خب الان از این دونه 3 تا در آوردم و بعد نخ رو به سمت خودم میندازم و 3 مرتبه بعد 2 تا یکی کنم. این 1 2 و 3 و دونه آخر رو هم از رو میبافم. رج بعد دونه اول رو در میارم. دوستان اینجا توجه کنید، این دونه هایی که توی این رج به این صورت هستش، این دونه هایی رو که 2 تا یکی کرده بودیم باید از زیر ببافیم. 1 الان اینجا 3 تا هست، 2 تا 3 از زیر ببافیم و این قسمت که از یه دونه 3 تا در آورده بودیم اینا از رو بافته میشه تا انتهای رج به این شکل هستش. یعنی الان من این 6 تا رو از زیر میبافم، 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا، این 3 تا که اضافه شده بود یعنی از یه دونه 3 تا در آورده بودیم از رو هستش، اینا از زیر. این 3 تا از رو. به همین صورت تا انتهای رج میبافم. خب الان اون رج رو من بافتم. ببینید این هایی که به صورت حالا بافت ریکن اگه در نظر بگیریم، ببینید 2 تا هست هر کدوم. الان این قسمت هم 2 تا شده. ببینید 1 2. توی رج سوم دونه اول رو در میاریم. ببینید الان 1 2 3 این 3 تا دونه رو میبافیم. بعد الان این 3 تا دونه ای که ما از یه دونه 3 تا در آورده بودیم اون دونه هاست. این دونه وسط رو باید دوباره به تبدیل به 3 تا دونه بکنیم. پس این 4 تا رو از زیر من میبافم. 1 2 3 4. وقتی که رسیدیم به این دونه وسط اینا باید دوباره 3 تایی بشه. 1 2 3. یعنی اینجا توی این رج سوم میایم از زیر دونه ها رو میبافیم تا برسیم به دونه وسط 3 تایی ها. ببینید الان اینجا رسیدیم به این دونه وسطی که این قسمته. دوباره اینو باید 3 تا بکنیم. 1 یه جوته میزنم، یه دونه دیگه میبافم، میشه 3 تا. اینجا 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6. دوباره باید برسیم به این دونه‌ای که اینجا 8 تا بافتم. این دونه وسط هستش به این شکله. اینو دوباره باید تبدیل به 3 تا بکنیم. پس ابتدا 4 تا دونه بافتیم، بعد رسیدیم به این دونه وسط 3 تا کردیم، بعد 8 تا. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8. میتونید بشمارید دونه ها رو یا میتونید اصلا نگاه بکنید. وقتی رسیدید به دونه وسط اون رو تبدیل به 3 تا بکنید. 2 تا 3 تا. دوباره 8 تا میبافم. 2 تا 3 4 5 6 7 8. دوباره رسیدم به دونه وسط، این رو تبدیل به 3 تا میکنم. این رج تا انتها به این شکل هست دوستان. 1 2 3 4 5 6 7 8. دونه وسط رسیدم، تبدیل به 3 تا میکنم. 1 2 تا 3 تا. به همین صورت. خب قسمت پایانی الان رسیده. ببینید قسمت پایانی هم این دونه حاشیه رو اگه در نظر بگیریم اینجا 4 تا دونه هستش. آخرین بار من
از این دونه وسط رو 3 تا تبدیل کردم و الان اینا رو از زیر میبافم. 1 2 3 4 و دونه آخر رو هم از رو میبافم. رج بعد همه دونه ها باید از رو بافته بشه دوستان. دونه اول رو در میارم و کل دونه ها رو از رو میبافم به این صورت. همه دونه ها از رو بافته میشه. اون رج رو بافتم. الان توی این رج دونه اول رو باید در بیارید و نگاه کنید دوباره رسیدید به این دونه وسطی این 3 تا دونه بود که از یه دونه 3 تا در آورده بودیم. به اون دونه وسطیش که رسیدید دوباره باید اون رو تبدیل به 3 تا بکنید. الان توی این رج باید 5 تا از زیر ببافید. این دونه حاشیه رو حساب نمی کنم. 1 2 3 4 ببین 5 تا که از زیر ببافید میرسید به این دونه وسط. بعد این دونه وسط رو دوباره باید به 3 تا تبدیل کنید. 2 تا 3 تا. بعد این قسمت 2 برابر اینه دیگه، یعنی بعد 10 تا ببافید تا برسید. اگر درست بافته باشید 10 تا دونه که ببافید میرسید به دونه وسطی. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ببینید رسیدیم به این دونه. دوباره این رو تبدیل به 3 تا بکنید. پس الان تو این رج این قسمت ابتدایی 5 تا دونه هستش تا برسید به دونه وسط و قسمت های وسط 10 تا هستش. خب اینو بافتم. الان دوباره 10 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دونه وسط رسیدم. اینجاها سوراخ میفته، قشنگ مشخص هست دوستان. ببینید و این رو تبدیل به 3 تا دونه میکنم تا انتها این رو میبافم. الان رسیدیم به قسمت پایانی. ببینید رسیدم به 10 تا بافتم، 10 تا دونه بافتم، رسیدم به این دونه وسط و این دونه وسط رو هم تبدیل به 3 تا میکنم. 2 تا 3 تا و بعد 1 2 3 4 5 تا دونه از این میبافم و دونه بعدی رو هم میبافم. رج بعد باید همه دونه ها رو این دیگه این قسمت مدلمون تموم میشه و بعد باید دوباره مدل رو از نو هی تکرار بکنید تا به اندازه دلخواه در بیاد. الان ببینید من چند بار این مدل رو تکرار کردم. اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 بار من این مدل رو تکرار کردم. بعد برای انتها هم ببینید وقتی که مدلمون تموم میشه و میخوایم مدل بعدی رو بندازیم دیگه بافتمون رو کور میکنیم دوستان، چون که توی این مرحله هستش که دونه هامون دوباره به اندازه همون دونه هایی هستش که سر اینجا دونه گرفته بودیم، یعنی 119 تا دونه دوباره تبدیل میشه اینجا. خب الان این رج همه دونه ها رو باید از رو ببافیم. خب من همه این دونه ها رو از رو میبافم و دوباره رج بعد رو باید از اولین رج دوباره شروع بکنیم و هی تکرار بکنیم. الان بافت ما به این شکل در اومده. این قسمت نمای روی لباس هستش و قسمت پشت ببینید به این شکل باید در بیاد. الان این قسمت ها رو ببین بشمارید. 1 2 3 4 تا از این بافت ها به ما داده. ببینید بعد از اینکه این مرحله تموم شد شما دوباره باید از ابتدا بافتتون رو شروع بکنید. حالا من یکمش رو باز توضیح میدم ولی ویدیو رو بزنید عقب. از همون جایی که رج اول رو شروع کردم شما دوباره اگر مثلا هنوز حفظ نشدید از اول اون رو نگاه بکنید، اما یکی دو تا که ببافید دیگه کلا دستتون میاد که چه کار باید بکنید. دونه اول رو در بیارید. رج اول به این شکل بود دیگه، باید 2 تا یکی میکردیم. باید 3 مرتبه اینجا 2 تا یکی میکردیم. 1 2
ببینید 3 مرتبه دو تا یکی کردیم، رسیدیم به اینجا. از این قسمت به بعد دیگه آسون هستش، چون که این سوراخ هایی که اینجا هست مسیر رو نشون میده که باید چه کار بکنید. دوباره اینجا چه کار میکردیم؟ یه دونه رو تبدیل به 3 تا دونه میکردیم، 2 تا 3 تا به این صورت. و بعد این قسمت های وسط باید 6 مرتبه دو تا یکی بکنیم. اینجا 1 2 3 4 5 و 6. دوباره ببینید رسیدید به این قسمتی که سوراخ داره. اینجا دوباره 3 مرتبه 3 تا از یه دونه 3 تا دونه به این صورت در میارید و بافتتون رو به همین صورت ادامه میدید. دوباره که تموم شد رسیدید به اینجا، دوباره بافت جدیدتون رو شروع میکنید و هی تکرار میشه تا به این صورت در بیاد دوستان. حالا اگر شما دوست داشتید که بلندتر ببافید میتونید مثلا چند تا دونه از اینها رو بیشتر ببافید، دیگه اون بستگی به سلیقه خودتون داره که دامن لباس رو چقدر بخواید ببافید. من الان این رو میبافم و بعد دوختش رو براتون توضیح میدم. دوستان قسمت پشت رو من الان اینقدر بافتم دقیقا مثل قسمت جلو. ببینید این قسمت جلو، حالا پشت و جلو فرق نمیکنه چون که دوتا شبیه هم هستش. اینجا 12 تا از این مدل ها بود. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. من الان براتون سانت میگیرم از این قسمت یقه تا پایین رو. ببینید از یقه تا این قسمت 36 سانتی متر هست. شما تا 38 سانتی متر هم میتونید ببافید. بعد الان رسیدیم به قسمت انتهایی، آخرین مدل رو که زدم. ببینید آخرین مدل رو اینجا زدم و بافتم رو ادامه دادم، یعنی تموم کردم و الان این آخرین رج مدل هستش که میخوام ببافم تموم بشه. دیگه اینجا آخرین رج رو نمی بافیم. الان دونه ها به اندازه همون 119 تا دونه ای هستش که دونه گرفته بودیم. الان از همینجا شروع میکنیم به کور کردن. برای کور کردن هم به این صورت هستش. ببینید از همین قسمت شروع میکنیم به دو تا یکی کردن. من این رو از قسمت زیر کور میکنم که حاشیه بهتری به ما بده دوستان. به این صورت تا انتها این رو کور میکنم و بافت ما به انتها میرسه دوستان. ببینید به این صورت که کور بکنیم بافت ما به این شکل در میاد. الان من این قسمت رو بهتون نشون میدم. ببینید انتهای بافت به این صورت در میاد و بعد دیگه باید کناره ها رو بدوزیم که دوختش هم آسون هستش، نیازی نیست توضیح بدم. این رو روی هم دیگه قرار میدید. ببینید این رو اینطوری دقیقا روی هم قرار میدید و از اینجا از قسمت پایین این رو شروع میکنید، لب لب میدوزید تا به این قسمت دوستان و بعد بافت ما تموم میشه. دوستان بافت لباس به پایان رسید. بافتمون به این شکل در اومد و من این قسمت ها رو به این صورت ببینید کنار همدیگه قرار بدید که دوختتون منظم در بیاد، به این صورت در بیاد. این تکه ها یه نصف این تکه بود یه نصف این، وقتی که کنار هم قرار میگیرن به صورت یه تکه کامل در میادش که الان برات اندازه گیری میکنم براتون. ببینید این قسمت 6 سانتی متر هستش. از قسمت البته من قبل از اینکه این رو بدوزم یه بخاری خیلی کمی به این دادم و یه کمی خب قدش بلندتر شده، یعنی 36 بود. ببینید وقتی که بخار دادم شده 37 سانتی متر. شما هم میتونید از قسمت پشت میتونید یه کمی رو بخار بدید. این نخاطوری هستش که میتونید شما یه اتوی خیلی کمی بزنید دوستان.
بعد بندینک ها هستش که بهتون گفتم اندازه ها رو. دوستان بافت ما به این شکل در اومده. امیدوارم که شما هم ببافید و لذت ببرید. دوستان اگر از بافت خوشتون اومد عضو کانال بشید، با لایک و سابسکرایب من رو همراهی بکنید. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید دوستان. خدا نگهدار.